بیا که از عشق تو دیوانه گشتم وگر شهری بودم ویرانه گشتم ز عشق تو ز خان نامان بریدم. سلام، به اشاق علوم غریبه تیا هستم. تومار 6 متریمون در حال کامل شدنه. 116 نفر برای جادوی زر و زره و 116 نفر برای جادوی همزاد. وفقی با 13456 عدد و این استاد نماها رو میبینم که در محاسبه 16 عدد در افاق 4x4 عاجز میمونم. بعضی یارانم فقط در ستون زر و زره این وفق نگارش شدن که سال پر از پولی براشون خواهد بود، بسیار زیاد. بعضی دیگه در ستون همزاد این وفق بودن، براشون سالی خواهد بود که موافقت همه رو خواهند گرفت و دستهای پشت پرده همزاد همه مسائل رو براشون هموار میکنه. ولی تا الان فقط 10 نفر بودن که قرعه هر دو جادو به نامشون در اومده و اسمشون در هر دو ستون هست. اینها امسال وارثان واقعی من و میوه های علوم غریبه هستن و چند اسمی هم باقی مونده که تا آخر فروردین پر خواهیم کرد و تومار رو خواهیم بست. امیدوارم هر کی قسمتش باشه نامش بیاد زیر قلم ما. و اما برسیم به احضار پریان. خیلی از افراد ناوارد پریان رو احضار میکنن برای رابطه جنسی، ولی اساتید فن میدونن که پریان بزرگترین آموزگاران معجون ها هستن. آخ بیا که از عشق تو دیوانه گشتم فسانه عاشقان خواندم شب و روز کنون در عشق تو افسانه گشتم. 10 سال پیش شاگردی داشتم تو دبی تو مندل گیر افتاده بود. 3 ساعت با من تلپاتی میکرد تا بالاخره خودم رو رسوندم. اون سالا هر جا میرفتم با 4 موکل امینم میرفتم. پری رو احضار کرده بود به اسم گمورا، زنی بلند قامت سوار بر شتر. باور کنید لحظه اولی که دیدمش، اگر 20 ساله بودم در جا خواستگاری کرده بودم ازش. من تیا که زانوهام شل شد. اگه میخواین یک عمر اسیر و دلداده یک پری نباشین، گوشاتون رو ببندید و نیازی نیست مثل این لاتائلاتی که استاد نماها میگن موم تو گوش آب بکنید. یک دستمال کاغذی معمولی رو خیس بکنید، هرچه مقدار بیشتری داخل گوشتون فرو بکنید تا هیچ صدایی دیگه نشنوید. مهمترین چیز اینه که صدای پری رو نشنوید. اگر چشمانتون به چشمانش بیفته و صداش رو بشنوید، تمومه دیگه، خیلی دیر شده. بعدها شاگردم برام تعریف میکرد انگار یک معتاد هروئین رو یک سرنگ بذاری جلوش و 3 ساعت با خودش کلنجار بره که تزریق بکنم یا نکنم. حال شاگرد من تو 3 ساعتی که در مندل نشسته بود تا برسم، هر لحظه میخواست نمک رو باز کنه و نزدیکی کنه. 3 ساعت جلوی خودش رو گرفت. خلاصه وارد ساختمون شدیم. پری پا به فرار گذاشت. موکلینم گرفتنش. شاگردم قدرت روحی کافی نداشت که بتونه سوالش رو از پری بپرسه. دنبال دستورالعمل یک معجون کامیابی مجرب بود. یکی از مهمترین بخش ها در آموزش علوم غریبه بخش پوشن هاست یا معجون ها که اینگریدینت اصلیشون هرب هاست یا گیاهان جادویی. همیشه سر احضار پریان این مشکل هست که حرف نمیزنن. بخور زار رو آوردیم. 1 ساعتی شکنجهش میکردیم. من متنفرم از شکنجه موجودات ماورایی، ولی مثل سنگ سمج بود. در نهایت یه جمله بهش گفتم که خلاصش کنم. گفتم بدم ببرنت یا هرپا رو میدی. باور کنید موکلینم به شترشم رحم نمیکردن. دست کرد تو ردای زیباش 4 تا میوه جالب رو در آورد. اولیش یه موز قرمز بود.
بعدیش یک میوه عجیبی بود که 2 شاخ داشت و بعدم فهمیدیم اسمش واترکالتروپه. بهش تخم خفاش هم میگن. میوه بعدی یک قارچ قرمز بود و میوه بعدی یک لیموی زرد انگشتی بود به اسم دست بودا. باور کنید نه فقط من و شاگردم، حتی موکلام شوق داشتن بدونن معجون کامیابی که قرار در بیاد چیه. بگذاریم که وسایل عمل کامل نبود، شاگردم پاتیل داشت ولی شاخ گوز نداشت برای لت زدن. مجبور شدیم برگردیم به خانه من. اونجا عمل رو تموم کردیم. قبل اینکه سپیده بزنه با هم معجون رو نوشیدیم. به جرئت میتونم بگم شادترین ساعتهای زندگیم در کیمیای این عمل بود. من میدونستم سایلوسینی که در قارچ بود، پتاسیمی که در کالتروپ بود و خون رو رقیق میکرد، یعنی قرار ملاتونین در توده صنوبری ترشح بشه. دست بودام که مستقیم رو هیپوتالاموس مغزه و یه آبشار اندورفینی میده و موز قرمز که وقتی با خون تقدیم میشه رودخونه سراتونین. تو طبیعت هربای زیادی هست، هر کدوم به خودی خود کاری رو انجام نمیده، چون اگه معجون درست نکنید شالوده اتری اون میوه رو نمیگیرید. فقط میتونم بگم بعد از این عمل مغز من دوباره سیم کشی شد. غمهای من فراموش شد. انگار تمام اضطراب‌های زندگیم تا الان بازی‌های کودکانه‌ای بوده. تو همون چند دقیقه اولی که معجون رو خورده بودم به قطع مطمئن شدم که این مجرب‌ترین معجون کامیابیه. درمان قطعی افسردگیه. هرچی ازش میگذشت انگار یه شانس جدید بهم داده بودن برای اینکه آسیب‌های قبلی زندگیم رو بریزم دور. شاگردم الان داروخونه داره. شاگردی که حسابدار بود، از ورطه افسردگی پیچیده افتاده بود به احضار پریان، مسیر زندگیش تغییر کرد. رفت رشته داروسازی خوند. اون شب یه نقطه جدیدی در زندگی ما بود، برای اینکه بعدش انگار هر کاری میشه کرد، هر انسانی میشه شد. با تمام این خرد و فهم میشه برگشت و دوباره با انرژی جوانی استارت زد. کنون در عشق تو افسانه گشتم، افسانه گشتم. کنون در عشق تو افسانه گشتم. این روزا همتون میدونید در یک اعتزال بسیار سختم. روزی 9 ساعت ریاضت میکشم و بادوم که عذاب جان منه، برای اینکه تا آخر فروردین بتونم به قولی که در مورد این 116 نفرها داده بودم عمل کنم. الان که دارم باهاتون حرف میزنم بعد 10 سال دوباره این معجون رو درست کردم. این روزها واقعا روزهای تلخی بود و نیاز داشتم به این نیرو و انرژی، نیاز داشتم به این کامیابی. برای من زیاده. 10 مانده‌اش رو میخوام هدیه کنم به یک نفر، شخصی که بیشتر از همه نیاز داره به یک شانس دوباره، یک شروع جدید، شسته شدن تمام غم‌ها، سفر به دنیای سایکدلیک، یک عاشق واقعی ماورا. ولی چطور باید انتخابش کنم؟ قرعه کشی؟ اینکه هر کی سریعتر مسیج بده؟ این روش دیگه درست نیست. خیلی از افرادی که لایق دریافت جادوی زر و زرق بودن شاید دیر ویدیوها رو دیده بودن، دیر رسیده بودن و نتونستیم اسمشون رو بنویسیم. من کامنتاتون رو خیلی میخونم. اینقدر انرژی مثبت میگیرم از این کامنت ها که باز هم با تمام خستگی هام برمیگردم. خاطره ای، آموزه ای، سری از کتاب اسرار رو براتون بازگو میکنم. این 3 سالی که بیشتر برای بچه‌های ایران وقت گذاشتم، زندگی خیلی ها رو تونستم نجات بدم. خیلی ها تو کامنت ها می نویسن، خیلی ها سپاسگزارن، داستانشون رو با ما به اشتراک میذارن. حالا میخوام لایق ترین فرد رو از لابلای همین کامنت ها پیدا بکنم. شخصی که وارد علوم غریبه شد، زندگیش دستخوش تغییرات شد،
سرنوشت اون رو با کشتی نجات من آشنا کرد و همین آموزه ها چه تأثیراتی در زندگیش گذاشت. داستان تک به تکتون رو خواهم شنید و انتخاب میکنم لایق ترین فردی که قرار با ما هم پیاله بشه. وگر شهری بودم ویرانه گشتم، چون دیدم روی تو مردانه گشتم.